Hello my friends, welcome back to English Everyday channel. Today we'll be practicing the last episode of English conversations regarding cooking. سلام و درود خدمت زبان آموزان. خب دوستان رسیدیم به بخش پایانی از سری مکالمات آموزش آشپزی در انگلیسی. Honey, please small dice or chop the onions and mince the garlic cloves. Sure, I'll get started on the chopping now. Just let me know what else you need. اینجا هم نکته خاصی وجود نداره، این که فقط در پاراگراف دوم I'll get started on the chopping now یعنی الان شروع به خرد کردن میکنم. پس get started on something یعنی چیزی رو شروع کردن or in English we can say to begin an activity. یه مثال براتون میزنم، مثلا میگید بیا درس امروز رو شروع کنیم، میگید let's get started on today's lesson. Now in a pot, we need to sauté the diced onions with 1 tablespoon of oil over low heat. When translucent, or you can say once lightly golden brown, add the minced garlic, turmeric, and dried mint. Sauté them for 3 to 5 minutes until aromatic and fragrant. در خط اول همونطور که بارها با هم تمرین کردیم we need to saute the diced onions یعنی نیاز داریم که پیازهای خرد شده رو with 1 tablespoon of oil با یه قاشق غذاخوری روغن تفت بدیم over low heat روی شعله کم، روی شعله متوسط میگیم over medium heat و شعله زیاد میگیم over high heat. در خط دوم حالا فرض کنید به انگلیسی میخواید بگید حالا ما پیازا رو داریم تفت میدیم، هر زمان که رنگ شفاف و یا میشه گفت طلایی شد میتونیم به دو روش بگیم when translucent یا به جاش میتونیم بگیم once slightly golden brown. پس از این دو عبارت وقتی میخواید بگید پیازا رو تفت بدیم تا رنگشون شفاف بشه یا کمی طلایی بشه میتونیم از این دو عبارت استفاده کنیم. minced garlic یعنی سیر چرخ شده، turmeric یعنی زردچوبه و dried mint یعنی نعنا خشک. نکته مهم در آشپزی انگلیسی وقتی میخوایم بگیم ما یه ماده غذایی رو تفت میدیم تا عطر و بوش بلند شه میتونیم از این عبارت استفاده کنیم. میگیم we saute them for 3 to 5 minutes until aromatic and fragrant. پس until aromatic and fragrant یعنی تا بوی عطر و بوش بلند شه، یعنی ما بوی عطر اون ماده غذایی رو استشمام کنیم. Sounds like the garlic and onion have turned golden brown. It's almost done. پس دوستان وقتی میگیم something has turned golden brown یعنی یه چیزی به رنگ قهوه‌ای طلایی در اومده، بیشتر منظورمون ماده غذایی هستش. Let me see. Yes, all done. Now add 4 cups of water, season well with salt and pepper, and bring it to a boil over medium heat. در خط اول وقتی میگیم all done یعنی بله کارش تموم شده، همه چیز اوکی بوده. Or in English we can say everything has been completed. همونطور که در مکالمات قبلی کار کردیم وقتی به انگلیسی در آشپزی میخوایم توضیح بدیم حالا نمک بهش میزنیم، حالا فلفل بهش میزنیم یا حالا زردچوبه بهش میزنیم میتونیم بگیم season with salt, season with pepper, season with for example turmeric. و در انتهای پاراگراف and bring it to a boil و جوشش میاریم. پس bring something to a boil یعنی چیزی رو به جوش آوردن. So guys, when we say we season a food with spices, it simply means to add spices to the food to enhance its flavor. And of course, when we say we bring it to a boil, it literally means we heat a liquid until it reaches the boiling point. Honey, drain the chickpeas and navy beans that have been soaked overnight and add them to the pot at this time. Allow to simmer slowly for 30 minutes with the lid on. خب اینجا هم همونطور که در خط اول مشاهده میکنید فرض کنید شما لوبیا ها رو خیس انداختید و حالا میخواید آبش رو بریزید دور و آب کشش کنید. به این حالت میگیم drain دوستان در خط اول. Drain the chickpeas یعنی نخودها رو آبکش میکنیم. و در انتهای پاراگراف allow to simmer slowly for 30 minutes with the lid on یعنی اجازه میدیم واسه 30 دقیقه با درب بسته بجوشه یعنی آرام پز بشه. دوستان همونطور که قبلا هم کار کردیم سیمر رو برای آرام پز کردن یه غذا میگیم، مثلا آبگوش بار میذاریم واسه مدت زیادی بجوشه، به این حالت میگیم simmer.
به عبارتی ساده تر بگم بار گذاشتن غذا با شعله کم روی آتیش رو میگیم to simmer. وقتی میخوایم بگیم با در بسته میگیم with the lid on. و یا بعضا اگه خواستید بگید با درب باز یعنی دربی روش نباشه میتونید بگید with the lid off. Okay, all done. What should I do next? Next, add all the chopped herbs and spinach to the pot and simmer for 30 to 40 minutes with the lid on until all the greens are cooked through and wilted. نکته خاصی وجود نداره اینکه در انتهای پاراگراف until all the greens are cooked through and wilted یعنی تا تمام سبزیجات به خوبی پخته بشن و پژمرده بشن. پس be cooked through یعنی به خوبی پخته شدن. Cook through in English literally means to fully cook a food. I need to break the noodles into 3 even pieces and add to the pot. If the broth is too thick, we need to add 1 or 2 more cups of water if needed. Now we taste for seasoning and adjust it. در خط اول I need to break the noodles into 3 even pieces یعنی نیاز دارم که رشته ها رو به 3 تکه یا 3 قطعه یکسان خرد و ریز کنم. و وقتی میخوایم بگیم مثلا رشته رو به 3 قسمت مساوی خرد میکنیم میتونیم بگیم to break the noodles into 3 even pieces یا 2 even pieces و غیره. و دوستان در خط دوم if the broth is too thick یعنی اگه آبش یه خورده غلیظ بود. دوستان دقت کنید به آب موجود در یک غذا میگیم broth مثلا آب سوپی که داریم میپزیم آب آشی که داریم میپزیم یا آب هر چیزی هر ماده غذایی. دوستان دقت کنید در ادامه we need to add 1 or 2 more cups of water if needed. دوستان if needed یعنی اگه نیاز شد یا در صورت نیاز معنی میده. And at the end, we add the kashk or sour cream or Greek yogurt and stir through until the broth is nice and creamy. در این اسلاید هم کشک رو معادل فارسیش میگیم کشک. خب معادل انگلیسیش هم میتونیم بگیم sour cream هم میتونیم بگیم Greek yogurt. و در انتهای پاراگراف وقتی میگیم and stir through until the broth is nice and creamy. و وقتی میگیم stir through یعنی به خوبی هم میزنیم until تا the broth اون آب مثلا آش is nice and creamy خوب و کرم رنگ از آب در بیاد. So stir through literally means to mix an ingredient thoroughly into a dish to make sure it is evenly distributed. Also add a good squeeze of lemon juice and allow to cook for a few minutes. اینجا هم نکته خاصی وجود نداره اینکه فقط در ابتدای پاراگراف منظور از عبارت also add a good squeeze of lemon juice یعنی اینجا منظورش اینه که شما لیمو تازه رو برش بدید و اسکویزش کنید یعنی آبش رو فشار بدید مثلا تازه بریزید توی آش. اگه این جمله براتون سخته یا اصلا نمیخواد لیمو تازه بریزید خیلی ساده میتونید بگید also add some lemon juice. دوستان من تقریبا تمام اون بیسا ورب ها و کلمات مورد نیاز برای آشپزی رو در این چند قسمت مکالمه برای شما از آن توضیح دادم. حالا اگه نکته‌ای هست که توی ذهنتون هست و میخواید بدونید برای من کامنت کنید تا اونو بتونم در اسرع وقت پاسخ بدم. و اینکه دوستانی که تازه با ملحق شدن من لینک تمامی بخش‌های مکالمات آشپزی در انگلیسی رو در پایین همین ویدیو برای شما قرار دادم میتونید ازش استفاده کنید. لطفاً لایک، سابسکرایب رو فراموش نکنید تا جلسه بعد و مکالمه جدید. خدا نگهدار.